میزند پس لب او کاسه شیر. میکند چشم اشارت به اسیر. چه اسیری؟ که همان قاتل اوست. تو خدایی مگر ای دشمن دوست؟ در جهانی همه شور و همه شر. ها علی بشر کیف بشر ربه فیه تجلا و ظهر. میخوام عرض بکنم امام های ما اکثرا با سم به شهادت رسیدن. فقط یک امام آقا ابا عبدالله با تیغ ستم شمشیر به شهادت رسیدن، ولی پدر بزرگوارش هم با شمشیر ابن ملجم وقتی او رو آوردن اسیر کردن، دختر آقا امام امیرالمومنین فرمود انشالله پدرم خوب میشه انتقامشو میگیرم ازشون. گفت دختر علی خاطر جمع باشه، من 1000 درهم دادم یک شمشیر برانی خریدم، 1000 درهم دادم تیز کردم، 1000 درهم دادم سم بهش آمیخته کردم، محال از پدرت خوب بشه. بعدن آقا سم گرفت، یعنی هم مثل فرزندش امام حسن آقا مسموم شدن، هم مثل ابا عبدالله با تیغ ستم به شهادت رسید. این نانجیب شمشیری که زد دیگه آقا از جا نتونستن بلند شن، نماز ایستاده نتونستن بخونن. وقتی او رو آقا رو در گلی میپیچیدن آوردن در خانه، فرمودن من رو زمین بگذارید با پای خودم برم. چرا آقا جان؟ فرموده باشن زینب منو به این حال ببینه طاقت نداره. امان از دل زینب. این روزها برای حضرت زینب خیلی گریه کنید. در میان اهل بیت مظلومتر از ایشون شاید نداشته باشید. پیغمبر ما فرمود کسی برای حضرت زینب گریه کنه هم ثواب گریه امام حسن رو میدن هم گریه امام حسین رو، بالاترین ثواب است. بی بی زینب آمد کنار بستر پدر نشست، فرق پدر شکافته شده، آقا از جا نمیتونه بلند شه، یتیمه ها دیگه بی سرپرست شدن، یتیم ها بی سرپرست شدن، یتیم ها بی سرپرست شدن. ای خدا. بی بی زینب یه چیزی تو دلش بود، یه چیزی تو دلش بود. گفت آقا جان ام ایمن از جدم پیغمبر حدیثی برای من نقل کرده که یه روزی من با برادرم امام حسین میرم سرزمین کربلا، در اونجا اتفاقاتی میفته، جریانهایی رو برام گفته، میخوام ببینم این حدیث راسته یا راست نیست. تا این رو بی بی زینب سوال کرد، آقا فرمودن زینبم حدیث درسته، همونجوری که ام ایمن گفته، من بهت اضافه کنم در همین شهر کوفه شما را اسیر میکنم، با عزیزانتون با نزدیکانتون در میان نامحرم میارن، مردم میخوان شما را برباین. میخوام عرض کنم بی بی زینب هر مصیبتی رو فکرشو میکردید، اما یه وقت سر بالا کردید، سر بریده برادر بالا صدا زد ای پاره دل زینب، هر مصیبتی رو فکرشو میکردم اما گمان نمیکردم یه روزی سر شما بالای نه همه بگیم یا حسین یا حسین.